فریاد بونه عزیزم، دیشب تازه در بستر خود افتاده بودم که کاغذ تو رسید. نوشته بودی که بهار است و باید خوشحال بود. با این خوشحالی سر و کاری ندارم، اما به این که در این موسم پر از نشاط باید به قلب مصیبت زده خودمون و دیگران نگاه کنیم، با هم به یک عقیده ایم. منتها گذشته و طبیعت هم مرا در این موسم می سوزاند. بدی وضع زندگانی هم به قدر خود صدمه می زند. ای لات بونه عزیزم، هیچ چیز برای من اینقدر قابل حسرت نیست و به آن حسد نمی برم که مردم کمهوش را ببینم این همه خوشند و می خندند. کاش من هم مثل اونها می توانستم بهار را همیشه با نشاط ببینم. اما قلب من شبیه به شعله آتشی است که هر قدر بیشتر مشغول می شوم بیشتر مرا می سوزاند. چشم های من پاره ابری است که هرگز از باریدن خسته نشده است. آیا می توانم عشق و حسرت را از طبیعت مسلط خود گرفته در عوض به او خنده و شعف را بدهم؟ مردمان بی خبر به من تبریک گفته می گویند صد سال به این سالها. دشمنی از این واضح تر، در صورتی که من هنوز برای یک لب متبسم می نالم. در این وقت عزیزم که همه کس به تفرج می روند، همه جا صدای شعف است، همه جا جلوه های جوان های به سن من و دخترهای قشنگ است، من در این شهر به این گمنامی به نفس افتادم. خیال می کنم آسمان می گرید، گل ها به رنگ قلب من خونین شدند، بادها می نالند و بنفشم سر به زیر انداخته و مثل من محزون است. بهار کجا خوب است؟ کجا این موسم پر از نشاط است؟ آه لات بون، گوش بده. بدبخت ها می سوزند، بیچاره ها زاری می کنند، وقتی آسمان عشق و طبیعت هم مثل بچه ها گریه می کند. هرگز گردش زمین و موسم تبدیل یافته کسی را خوشحال نمی کند، قلب است که ایجاد اون را می نماید. من الان میخواهم گریه کنم، میخواهم خسته شده بخوابم. عزیزم، قشنگترین منظره های عالم مثل عشق صاف و متبسم است، اما در عقبه خود همش اشک و حسرت پنهان دارد. بگذار بخوابم. جیب سحر شکافت زاوای خود خروس می خاند، پیز پای دلکش آوای خود سوار سوی نقاط دور می راند. بر سوی دره ها که در آغوش کوه ها خواب و خیال روشن صبحند، بر سوی هر خراب و هر آباد، هر دشت و هر دمن، او را صدا بزن.
بسیار شد به خواب این خفته فلج، در انتظار یک روز خوش فرج. پیوندهای او گشتند سرد، از بس که خواب کرد، از بس که خواب کرد، بیمست خون نخیزد از رخوت بدن. او را صدا بزن. کوچید کاروان که بده بود، مدتی است در چادر سفید عروس ایستاده است، با چه تراوتی زیر شمال می گذرد ده. جدار راه چیده شده است با تنهایی از زنان، تنهای مردها، تنهای برهنه، تنهای ژنده پوش. آورده شادی همگان را به کار جوش، و یک کمر بزرگ شده است آشیان تا قاپد، هر اون صدای گریزنده از دهن. او را صدا بزن. اون وقت کو رسید چار اسب از رهش، در قلعه کس ندید زین رو به گوشه ای رفت و بیارمید. پای آبله زراح و تنش کوفته شده، گوی خیال زندگیش از ره دماغ با ناامیدی نبه جا روفته شده. اما کنون که خسته تن از جنگ تن به تن، او را صدا بزن. گرگی کشید کله و از کوه شد به زیر، مطرود دل پرید بر تخت بز امید. هر شکل نابجای نهان در گوشهای معرکه میماند، تا دید کوه خروس میخواند. با آوای او چو ضربت